منبع کاری مثل افراد تجهیزات محدود به زمان دسترس پذیریشون هستن. قاعدتاً یه آدم نمیتونه 24 ساعت تو روز کار بکنه و حتی تجهیزات هم برای نگهداری و تعمیرات به یه زمانی احتیاج دارن. شما برای ایجاد یک منبع کاری علاوه بر اطلاعات کلی مثل نام و کد منبع، باید اطلاعات دسترس پذیری اون مثل اینکه چقدر در دسترس هست اون منبع و زمانی دسترس پذیری کی هست رو وارد نرم افزار بکنید. ساده‌ترین محلی که برای وارد کردن اطلاعات پایه منابع وجود داره توی نرم افزار، نمای ریسورس شیت هست. برای رفتن به این نما روی سربرگ ویو کلیک بکنید و بعد روی ریسورس شیت. همونطور که می‌بینید در اینجا ما لیستی از منابع کاری رو داریم. برای اضافه کردن یک منبع کاری روی اولین جای خالی که بعد از آخرین منبع هست کلیک بکنید. در اینجا شما میتونید اسم و فامیل فردی که میخواین رو وارد بکنید یا یه نام کلی عمومی برای یه مجموعه مهارت مثل مدیر شبکه یا نجار میتونید وارد بکنید و بعداً برای اینکه توی پروژه از این استفاده بکنید میتونید این رو با نام‌های اصلی جایگزین بکنید. نکته‌ای که در وارد کردن نام منبع وجود داره اینه که توی این نام نباید شما از کاما و کروشه استفاده بکنید. من در اینجا یک نام کلی مثل مدیر انفرماتیک رو وارد میکنم. بعد از زدن اینتر همینطور که میبینید ستون بعدی که تایپ یا نوع این منبع هست به صورت اتوماتیک ورک انتخاب میشه. خب بزنید یه نگاهی به ستون‌هایی که در مقابل منبع داره بندازیم. ستون متریال یا متریال لیبل که نشون دهنده واحد مصرف یک ماده مصرفی هست، قاعدتاً قابلیت پر شدن رو نداره چون یک منبع کاریه که افراد و تجهیزات فقط توش تعریف میشن. ستون بعدی اینیشیالز به صورت خودکار نرم افزار حرف اول نام اون منبعی که وارد می‌کنید رو توی این ستون اضافه می‌کنه. از اونجایی که ممکنه خیلی از اسم‌ها با یک حرف شروع بشن، شما حرف مورد نظر خودتون که به شکل یکتا میتونید تعریف بکنید در این قسمت وارد می‌کنید. مثلا من اینجا مخفف آیتی منیجر رو ITM وارد می‌کنم. در قسمت گروه شما میتونید گروهی که این منبع بهش تعلق داره رو وارد بکنید. این گروه میتونه بخش کاری اون منبع باشه یا مهارتش باشه یا شرکت خارجی باشه که از اون منبع رو در اختیار گرفتین. در نهایت شما میتونید توسط گروه پیدا بکنید که منابعی که در گروه خاصی هستن کدوم ها هستن. ستون بعدی ماکس یونیت هستش. ماکس یونیت به معنای درصدی از زمان هست که منبع در اختیار پروژه هست. به صورت پیش‌فرض این مقدار 100% هست، یعنی 100% زمانی که فرد داره رو میتونه به پروژه ما تخصیص بده. در صورتی که فرد فول تایم نباشه، به صورت پاره وقت به پروژه ما سرویس بده، حالت‌های دیگه‌ای پیش میاد. مثلا فرض کنید یک فرد 4 ساعت تو روز میتونه باشه. تو حالت استاندارد که ما تعریف کردیم 8 ساعت تو روز هر فرد کار میکنه، 4 ساعت در روز یعنی 50% دسترس پذیری. پس ماکس یونیت اون 50% خواهد بود. یا در حالتی که فرد 3 روز در هفته هست، 3 روز از 5 روز هفته میشه 60% دسترس پذیری. پس دسترس پذیری بر اساس ساعتی که اون فرد از کل ساعات واقعی کاری شرکت میتونه روی این پروژه کار بکنه رو حساب میکنه. آیا این درصد میتونه بالای 100% باشه؟ بله، فردی که بالاتر از 8 ساعت تو روز کار میکنه، به فرض 10 ساعت، میتونه این درصد به 120% یا بیشتر از اون برسه. و در صورتی که شما منبعتون یک تیم کاری باشه، فرض کنید تیم طراحان، تیمی که 5 عضو داره، در این صورت در صورتی که 5 عضو فول تایم تو این گروه ما داشته باشیم میتونیم عدد رو به 500% حتی برسونیم. پس این حتما این عددی نیست که 100% سقف اون باشه. در مورد ستون‌های هزینه‌ای توی ویدیوهای بعدی صحبت می‌کنیم. دسترس پذیری منبع در واقع به 2 عامل بستگی داره. یکی همین ماکس یونیت که در موردش صحبت کردیم و دیگری تقویم منبع هستش. شما تقویم‌ها رو در ویدیوهای قبلی یاد گرفتین که چطور ایجاد بکنید. هر تقویمی که برای پروژه ایجاد کردیم میتونه به شکل خاص به اون منبع تخصیصش بدین. شما در ستون بیس کلندر به صورت پیش‌فرض تقویم استاندارد رو می‌بینید که به این منبع داده شده. در صورتی که این منبع 24 ساعته برای ما کار می‌کنه، میتونیم از تقویم 24 ساعته استفاده بکنیم. البته برای یک انسان این عدد منطقی نیست، این بیشتر برای تجهیزات استفاده میشه. این رو به حالت استاندارد برمیگردونم. پس 2 فاکتور مهمه در مورد دسترس پذیری یک منبع، یکی ماکس یونیت و یکی تقویم اون فرد. در صورتی که تقویم پیش‌فرض فرد استفاده بکنه، همین تقویم استاندارد و 100% هم ماکس یونیتش باشه، به این معناست که فرد 40 ساعت در هفته در اختیار ماست. اما اگه تقویم فرد اینطور تعریف شده باشه که فقط 4 ساعت در روز کار میکنه، حتی اگه ما ماکس یونیت رو 100% بذاریم، 100% از 4 ساعت در روز رو ما داریم. پس در نهایت 20 ساعت در هفته کاری خواهد بود. پس از ترکیب این 2 فاکتور هست که میتونیم تشخیص بدیم که چند ساعت یک فرد یا تجهیزات رو در اختیار داریم. ستون بعدی که اینجا وجود داره کد هست. کد هم مثل گروپ این استفاده رو داره که ما بتونیم منابع رو دسته‌بندی بکنیم، فیلتر بکنیم و مرتب بکنیم. چیزهایی مثل کد شغلی که توی سازمان‌ها برای هر رول یا فرد تعریف میشه میتونه توی این قسمت وارد بشه. نکته بعدی که در اینجا وجود داره این هست که موقعی که شما دارید یک منبع رو به یک وظیفه تخصیص میدید، میتونید در همون لحظه نام منبع رو در مقابل وظیفه
تایپ بکنید و سیستم به صورت اتوماتیک اون منبع رو به لیست منابع شما در همین نما اضافه میکنه. اما ممکنه شما اسم رو اشتباه تایپ بکنید، اون وقت دو تا اسم مشابه دارین که در واقع به یک منبع اشاره داره. برای اینکه اشتباه پیش نیاد شما باید تغییر رو در آپشن این نرم افزار انجام بدید. برای این کار به فایل میریم، قسمت آپشنز، تب ادوانسد. در اینجا همین گزینه رو نگاه بکنید. اینجا میگه که به صورت اتوماتیک یه دونه منبع رو بتونید ایجاد بکنید. این تیک رو اگه شما بردارید از اینجا دیگه این اتفاق نخواهد افتاد و در مقابل هر وظیفه تنها میتونید از منابعی که در صفحه ریسورس شیت تعریف کردین استفاده بکنید. شما میتونید اطلاعات پایه پروژه رو به صورت مفصل‌تر در پنجره ریسورس اینفورمیشن هم وارد کنید. برای باز کردن این پنجره کافیه که روی منبع دبل کلیک بکنید. همونطور که می‌بینید پنجره باز میشه به اسم ریسورس اینفورمیشن. در اینجا شما دسترسی بیشتری دارین به فیلدهای بیشتر. مثلا در این قسمت میتونید تعریف بکنید که دسترس پذیری فرد در تاریخ‌های متفاوت باشه. برای نمونه مثال بزنم، فرد از الان تا یک ماه دیگه 100% در اختیار پروژه است، ولی از انتهای ماه به بعد مثلا زمان کاریش نصف میشه، به 50% میرسه که شما میتونید این تاریخ‌ها و یونیت رو در مقابل اون به صورت خاص وارد بکنید. پس در این ویدیو یاد گرفتیم که چطور به نرم افزار بگیم که منابع کاری تعریف بشن و چقدر در دسترس باشند. نرم افزار میتونه بر اساس این اطلاعاتی که شما وارد کردین هزینه و زمانبندی پروژه رو تعیین بکنه.